عمو زاده گرگ زاده، تو کوچه پس کوچه های محلمون شدم آقا زاده. قول دادم اسم بابامو ببرم بالا تا به خواب شبای سردمون. از دلتنگی آبجیم تا غرور بابام شکسته شد تو این چند سال به خاطر کارام. محمد رضا دیگه ناامیده، نمیتونه به خواب شبا. کاش بشه از این خواب ابدی درام. افکارم رویامو دریده، خواب بد و رنگ پریده. مغزم میگه محمد رضا دیگه بریده. ولی من اعتماد دارم به بودنم، اعتماد دارم به قلب پوسیدم. من تو این را دست مامانو بوسیدم. میخونم شعرامو، میزنم حرفامو، خالی میشوقدم. همه فکر میکنن یه آدم پختم، تلاش میکنم برای بودنم. آرزوام میسازه ازم یه آدم سنگدل. قول دادم تو این را بشم بهتر خانواده. این فکرام میسازه مغزمو، میدوزه قلبمو. همه نمیتونم و بوده بهونه. یکی بود تو این راه میکرد واسمو پرت، ساخته بود ازم یه آدم بیرحم. فکرام شده بود به هدفم بی‌ربط، قلبم دیگه شده بود یه تیکه یخ. بلای نغمه خون، قلب من شده غرق خون. فکرام شده بیشتر از وزنم، نمیدونم دقیقاً چیه دردم. رو مجرام خوابیده شبنم، خدا دیده دردامو حتما. یه فشار روم از همه جا، حتی میکنم منو عصبی آدما. ولی من هیچ وقت نبودم مثل اینا، امیدم بوده فقط خود خدا. گوش ندادم و نمیدم به آدما، گفتم امیدم فقط خدا. من شب و روزو دویدم تو این راه، گوش میدادم به مردم میافتادن تو چاه. گوشام کرد بود و چشام باز، نداشتم من به کسی نیاز. من این مسیر رو تنها رفتم، بوی عرق گرفتم میرختم. روزی شد چشام پر اشک شد، ولی تاج به خوبی و خوشی تموم شد. ای که نمیشه برنده باشی، باید جنبه باختم داشته باشی. ولی من راضی نمیشم به باختم، من همه فکرم متمرکز به بردن.